فرح جون سلام. اینجا چیکار میکنی عزیزم؟ پنینسولا هتل بیورلی هیلز. تصادفی اومدیم یه ایونتی هست امشب، اتفاقیه ولی نه جدی اینجا هستیم و خیلی هم خوشحال هستیم که هستیم، چون که امشب Adopt the Arts بنیادی هستش که داره کمک میکنه برای بچه‌های مدرسه‌های عمومی، به خصوص برای مدرسه‌های ابتدایی و میخوان برای اینا کمک بکنن که بتونن کلاس‌های هنری داشته باشن. از دبیرستان تا دبستان این بنیاد کمک میکنه، سرمایه‌گذاری میکنن، جمع میکنن سرمایه برای کمک کردن به ازدیاد کارهای هنری در مدارس عمومی و ما میدونیم که پژوهش ثابت میکنه، چندین بارم ثابت کرده که دانشجوهایی که دسترسی به کارهای هنری و به فنون هنری و موزیکی دارن در زندگی بسیار موفق ترن، روانشون سالم تره و در زندگی درسی و تحصیلیشون هم بسیار پیشرفت میکنن. درسته. و امشب به خصوص برای مدرسه‌های ابتدایی هستش که در لاس آنجلس یونیفاید سکول دیستریکت 535 تا مدرسه هستش و 50% کودکان که در این مدرسه ها هستن الان کلاس‌های هنری و موسیقی اصلا ندارن که و خیلی چیزی که آدمو ناراحت میکنه، چون که فقط با $12,000 یک مدرسه کامل میتونه واسه یه سمستر همچین کلاسی داشته باشه. در نتیجه چرا که نه پول جمع نکنیم، کمک بکنیم کسایی از جمله مت سورم از گروه گانز اند روزز، ولوت ریوالور، جین لینچ، خیلی امشب اینجا هستن حمایت میکنن، آقای نوید نگهبان، مال جبرانی، دیوید دیان، شانتو، خیلی امشب اینجا دارن کمک میکنن که یه پولی جمع بکنیم برای این کودکان. و بنیاد این مسئله از بنیاد خانم بیتا دریاباری بودن که ایشون از سال 1900 گفتم 5 سال پیش تقریبا میشه گفت که شروع کردن کارهای خیریه انجام دادن و واقعا باعث شرمندگی که در کالیفرنیا و کلا در آمریکا برای هر زندانی سالی $59,000 دولت پول خرج میکنه، ولی برای دانش آموز در مدرسه در ارتباط با کارهای هنری سالی $7,500 خرج میکنه. بی خود نیست که این همه زندانی تو آمریکاست. درسته. و اگه میخوای یه چیز خیلی وحشتناک بشنوین، وقتی که میخوان بدونن نذار چیز وحشتناک نگم الان، حرف مثبته، نذار چیز وحشتناک بشنون. الهام میده، کمک میکنه که کار درست انجام بدیم. وقتی که میخوان بدونن در آینده توی زندان ها چقدر آدم تعداد خواهد بود، نگاه میکنن به کلاس 4 و لیترسی ریت که کودکان چقدر خوب میتونن کتاب بخونن و وقتی که این شماره میاد پایین میدونن که تعداد زندان‌های آینده بیشتر خواهد بود و پول بیشتری برای اونجا بذارن و برعکس شده دنیا. در نتیجه امشب کار خیلی خوبی داریم انجام میدیم که اینجا هستیم داریم کمک میکنیم. از آقای رضای معینی از خانم بیتای دریاباری سپاسگزاریم از دعوتشون. تا لحظات دیگه با ما باشید، میپردازیم به مصاحبه و گفتگو با مهمونای گرامی فرش قرمز. Hi, how are you doing? Very, very well, thanks. And you? I'm very excited to be here tonight for the Adopt the Arts event. Tell me, how did you get involved with this event? Well, Matt Sorum is one of he calls me his hero. He's my hero. I just love Matt, and I think what he's doing is just so perfect for this time, you know. To be able to give the kids instruments and get them interested in some sort of a musical endeavor is just unbelievable. Absolutely. And I know that with the public schools struggling and not having a lot of arts classes, events like these are what help keep those classes alive. Do you know, in terms of other things that you think would be helpful to preserve the arts and things of that nature, in your opinion, what would be good things to do? Well, I mean, I came from a town where there was a boys band association when I was growing up. There's all kinds of great things you can do to get kids interested in music, and people just got to get involved. It doesn't take a lot of money, and that's the good part. All it takes is some heart, you know, and this is all about getting something for the kids. Give the kids something, you know, down the line. They don't have. When we grow up, we had a lot to look forward to, and now the kids have said, "What do we got to look forward to?" It's a little tougher times, so I think music is really important. And any way we can, we should be just steering them towards something that's happy. Exactly, a positive outlet, and. In terms of your initial involvement with music in your life, I know you mentioned the boys band, etc. Tell me a little bit about your path and your career and how things evolved. Well, I'm basically known as Paul McCartney's drummer. Paul called me when he left the Beatles, so we put together a band called Wings and did an album called Ram, which has just been remastered. And for the rest of my 40, 50 years in the business, I've been a studio musician that's made records with everybody from Billy Joel to Janis Joplin to James Brown to and hundreds of movies, soundtracks, and TV shows. So I'm what they call a studio ace, but I spent a few years in different bands over the years. Nice.
And do you think that, organizations like the boys band and things like that, was that the first thing that opened your eye to the world of music, or what got you involved in the first place? My father was a drummer. So every time he'd leave the house, I'd go jump on his drums, and he'd come home. He'd say, "Get off my drums and buy your own." And I bought my own when I was 9 years old for my paper route. $75 they cost. Do you still have I it? had them. No, I wish I'd paid $7,500 to have them. I don't know what happened to them. It's tough when you move around over the years, right? I also had the front head to one of the Beatles drum sets too. It's supposedly worth $1 million. I lost that too. That would have been a nice donation to Adopt the Arts, wouldn't it? Hi, I'm here with Matt Sorum, drummer, musician of Velvet Revolver, formerly Guns N' Roses, right? You want to say hello to everybody? Hello, how are you? What's going on out in the world? I'm happy to be here. I wish that they could answer you. So you're talking to Persian satellite TV, all these Persian people who love music and love your work in Iran, and of course we followed you here too. So tell us what brings you here to this amazing event tonight. Well, it's a charity that I started about 1.5 years ago with my neighbor who has 2 children, and I was headed to Haiti with some guitars, and I had some difficulty getting the instruments in the country because there was politics and taxes. So she said, well, why don't you bring the guitars down the street to the school, public school, which didn't have any instruments. And I said, really? And then she kind of told me the plight of music and arts in the public school system, and I had no idea that kids are really not getting any music or art education. So I went downtown to a rally, and I met with the school board, Superintendent John Daisy, and I found out they were going to cut the arts completely across the board, $18 million in cuts. And I was like, wait a minute, I got to do something here, And I grew up in the public school system, and for myself, I don't know where I would have been if I didn't have music and art. There's a lot of kids that could say the same thing. That don't gravitate as much toward academics and, have a different brain waves, that we all work on a different brain wave. Some people are creative, some people are more intellectual, and combining all those elements together, the kids need all of it. So we decided to go K through 6, the formative years of children, because they're sponges, We're forming who they are as adults later on in life. Statistics in California are really appalling. They spend about $7,500 per child for education. They spend about $55,000 for a prisoner incarcerated in the prison system. So the money's like all over the place, right? Luckily, Proposition 30 passed the other day, so now I got to go up and meet Jerry Brown and say, let's make sure that money gets to our kids. And also the third strike law got thrown out, so let's take that $300 million and give it to our kids. And there's a lot of politics in that, but regardless of that, by us getting together and doing this kind of stuff, we've already done 25 schools. I donated 1,000 instruments with Abby Berman, my partner, and we've got the teachers being taught a modern music program: guitar, bass, keyboards, and drums, vocals. And you'll see tonight I'm going to show a film of the kids singing a Katy Perry song. And then with this event, we're going to move into 60 schools. Hopefully we go to our goal and we raise as much money as we can. And then we're going to move into art, which next year we have a whole plan to do all 525 schools. Wow. Of all the kids drawing animals. So I partner with the International Federation of Animal Welfare. They are with Leonardo DiCaprio on saving the elephants in Africa. And they do beautiful animal rights all over the world. So I'm going to educate the kids, and they're going to get culture with that. They're going to get education of animals. They're going to know what's the plight of these animals. So people don't realize music and art has so much culture involved in it. We have great artists from all over the world. These kids learn about great musicians from Miles Davis to Beethoven to Katy Perry. I mean, it's across the board what kids learn. It's not just music and just art. It's so vast, So, and it's been proven that kids learn better with the music and arts because they have a way to exercise their brain. They're not just getting pummeled with academics. They can go and have fun. And it's the one time of the day kids get together with each other and they're not competing. They're just having fun. And they're not trying to beat each other in test scores. It's who's got an A or who's got a B. And even in sports, that's taught: compete, compete, compete. Music is a gathering of all kids together to be able to be in a joyful environment playing music and art.
I think that's really well said. I hope and I believe that this is true, but I always like to say that no artists have ever started a war, right? I mean, it's hard to, it's like your life is full of love and acceptance when you're an artist, and to be able to infuse that at the educational level into children can only benefit us, not only academically, technologically, economically, but socially, worldwide. You know, I think the people in the community of LA need to realize this is our community. Even if their kids are in private school, these are the kids that are out on the street that need us. And that's only going to, down the line, going to be a domino effect. And they're either going to end up in the judicial system and in a bad way, or we're going to catch them early and we're going to grow some really great young adults, right? So that's my goal. And I see it working already. And, you know, it's been proven that 52% more kids go to college after having music and art in school. So that's scientifically proven. And we're going to try to get the school board involved and take some of the kids that aren't learning as well, get them into music, and get some test scores and see what happens there, because we can really make a lot of movement if we get that. If we can prove it. It's been proven already, but I know it's possible, because I already see the change at the schools I've done. Because not only do the kids, a lot of them don't know me. I'm from Guns N' Roses. That's a band that's been around a long time. But they go, oh, Guns, you know. But their parents know me. So then their parents get involved. And then they're like, oh my God, Matt Soren's at your school? And it's a whole community thing, man. And everyone starts being excited, and the vibe of the school's better. So it's happening. Well, listen, you've been active since what, 1975? Mid-70s you've been active as a professional musician? I came to Hollywood in 1979 with $40 in my pocket. See, and that kind of staying power tells me whatever you do, you're going to be successful at. You're going to be successful at this, and it's a wonderful venture. I look at this just like anything, like making a record and selling records and going on tour. I've traveled all over the world. I'm in the belief that John Coltrane, you know, Bob Marley and John Lennon. I believe in that music can solve a lot of our problems. Peace all over the world, one love, you know. Imagine all the people, all those beautiful songs they wrote. That is possible, because we all relate and love music together. We can't argue about that. It's an international music. It binds us all, no doubt about it. اینجا هستم با آقای شانتو، هنرپیشه بسیار محبوب و شناخته شده ایرانی. شان، خوش آمدید به برنامه امشب عزیزم. خیلی ممنون. من محبوبم. شما؟ دوست داشتنی هستی؟ دوستانه هستم، معروفم، جذابم، همه چی هستم. من خواهش کنم بیشتر بگو. چیکی نداری؟ بله. عاشق خودمم. قربونت برم. ما عاشقتیم. برای چی جمع شدیم اینجا عزیزم؟ والا این برای اینجا البته همونجوری که می‌دونید به خاطر اکانومی، به خاطر پرابلمایی که هست، متاسفانه خیلی از مدرسه‌ها، خیلی از بچه‌ها دارن به اصطلاح اکسپوز. انگلیسی یا فارسی؟ فارسی. خب بس گود لاک. می‌دونید بچه‌ها متاسفانه به اندازه کافی این با آرت و با چیزای با آرت هنری به اصطلاح سرکار ندارن و خیلی واقعا باعث تأسفه و ما مجبوریم که تا اینجا که میتونیم کمک کنیم. برای یک کسی مثل من که زندگیم تو هنر بوده و از بچگی عاشق هنر بودم، واقعا فکر کردن این که یک بچه بدون هنر بزرگ بشه اصلا برای من قابل قبول نیست. مثل این میمونه که شما فکر کنید برید تو یه مدرسه بگید که دیگه ورزش دیگه نباشه. مگه میشه همچین چیزی؟ و انشالله حالا عوض بشه موضوع، ولی فعلا تا وقتی که همه سر عقل بیان، تا اونجایی که میتونیم ما باید سعی کنیم کمک کنیم و انشالله که بتونیم یه کمک کوچیکی بشه. شاید شروع یه به اصطلاح موومنتی بشه که مردم بیشتر آگاه بشن و سعی کنن بیشتر کمک کنن. جمع شدیم که سرمایه‌گذاری جمع بکنیم برای کمک کردن به کانال‌های هنری در مدارس عمومی لس آنجلس و پژوهش‌ها و تحقیقات متفاوت ثابت کردن به حالت مکرر که دانشجوهایی که با کارهای هنری و کارهای موزیکی سرکار دارن و بهش دسترسی دارن در مدارس و در دروسشون و در زندگی خیلی موفق‌ترن. آیا شما خودتون از این مسئله بهره مند شدی وقتی که دانش آموز بودین تو کارهای هنری و موزیک فعالیت داشتین؟ خواهش می‌کنم اینو بنویسید بدین من اینو حفظ بکنم که مثل آدم بتونم بگم اینو به فارسی. ولی اگزکتلی این دقیقاً همینه، چون که واقعاً
من همونجوری که گفتم مثلا بدون هنر من نمیتونم که فکر کنم که من زندگیم به کجا کشته میشد و چطور بزرگ شدم، چون که میدونید هنر فقط برای کار نیست. هر بچه‌ای این موضوع نیست که بخوان هنرپیشه بشن یا بخوان به اصطلاح هر جور هنری بخوان در زندگی، یعنی به صورت روزمرهشون رو در بیارن. ولی این موضوع اینه که این یه اوتلته، میدونید یه به اصطلاح قدرتی به بچه میده که خودش رو بتونه اکسپرس بکنه، که بتونه تو زندگی این بعضی وقتا یه چیزایی رو هیچ جور دیگه نمیشه اکسپرس کرد بدون که به جز هنر. و میگم مثل این این برام خیلی مهمه که مثل ورزش میمونه، چون که این ورزش هم همه نمیخوان برن به اصطلاح فوتبالیست بشن و بسکتبالیست بشن، ولی در موقع بزرگ شدن این مهمه که این عدالت رو داشته باشیم که بتونیم خود رو اکسپرس کنیم. این به اصطلاح این یه وای که شما فارسی بد شده، ولی آره برو خدا اینو بمیسیم. ولی این میدونی برای بچه‌ها it's an outlet, you know, it's a moment in life. Sorry, you have to listen. ولی it's a moment in the life that where they can be with themselves and express themselves and share it with other people who understand the same. So I think it's really important. اینجا هستم با خانم بیتای دریاباری در انجمن و برنامه مؤسسه امشب. سپاسگزارم از دعوتتون و چقدر لذت میبریم که در کنار شما هستیم. سپاسگزارم. خیلی ممنون، متشکرم، مرسی که تشریف آوردین. یه ذره توضیحی بدین درباره اون اهدافی که و اندیشه‌ای که شما داشتین و این بنیاد رو برگزار کردید و هدفتون در زندگی کلاً چیه که به اینجا منجر گردید. خیلی ممنون، مرسی. من بنیاد پارسی کوالیتی سنتر رو برقرار کردم حدود 2 سال پیش و برنامه ما از این کار این بودش که به ایرانیان و ایرانیایی که در امریکا زندگی میکنن کمک بکنیم از لحاظ حقوقی و از لحاظ سوشیالی. و الان تقریبا توی بی ایریا 2 تا لوکیشن داریم، یکی تو منلو پارک هستش، یکم تو سن هوزه هستش و تونستیم که از خیلی لحاظا کلاس‌های انگلیسی براشون بذاریم هفته‌ای 2 بار، از لحاظ حقوقی بهشون کمک بکنیم، از لحاظ ایمیگریشنی اگه سوالی داشته باشن به خاطر برنامه‌های اوفک و سختگیریایی که داره میشه اگر بخوان پول وارد امریکا بکنن یا اشکالات دیگه‌ای که اگه داشته باشن، خلاص ما در خدمتشون هستیم و کمک‌های مختلفی داریم براشون انجام میدیم. کارهای خیریه فوق‌العاده‌ای انجام میدین و نشون میده که خیلی آدم انسان دوستی هستین. شما تاریخچه خودتون از لحاظ تحصیلی و شخصی چیه که زندگیتون به این جهت کشیده شد؟ والا من لیسانس کامپیوتر ساینس دارم و فوق لیسانس توی نتورکینگ انجینیرینگ و قبل از تا مدتی که کار میکردم، بعد از اون که خب بالاخره تشکیل خانواده دادم و بچه دار شدم و در یک مرحله از زندگی کمپانی که شوهر قبلیم کار میکرد پابلیک رفت گوگل و به وضعیت مالی رسیدیم که تونستیم به ایرانیان و به هموطنان خودمون بتونیم کمک کنیم و از سال 2005 تقریبا من فعالیت‌های انسان دوستیمو شروع کردم. بله. واقعا از ته دل بهتون افتخار میکنم. این یکی از اندیشه‌های خود منه و خیلی خوشحال میشم که با افرادی مانند شما گفتگو بکنم. یه توضیح دیگه بدین و اون اینه که صرفا امشب، دلیلی که امشب دور هم جمع شدیم برای جمع‌آوری سرمایه است جهت کمک کردن به ازدیاد کارهای هنری و فنون هنری در مدارس عمومی در لس آنجلس. صحیحه؟ بله درسته. من البته بیشترین دلیلی که من این کارو شروع کردم می‌خواستم ایرانی‌ها رو و امریکایی‌ها رو با هم قاطی بکنم. می‌خواستم بیشتر آرتیستا، میوزیشن‌ها و هنرمندای ایرانی رو، نقاشای ایرانی رو، مجسمه سازان ایرانی رو بیارم اینجا و با امریکایی‌ها آشنا بکنم که این ایمیج و تصویر بدی که امریکایی‌ها از ایرانی‌ها دارن از بین بره. ایرانیایی هستن که واقعاً این همه کوشش میکنن و موفقیت دارن در این کشور و نمیخواستم این تصویر بدی که همش در مدیا داره درست میشه و در تلویزیون پورتری میشه از ایران
ایرانیا داشته باشن. از یه طرفی هم می‌خواستیم کمک بکنیم به الیمنتری سکول به خاطر که 50% فاندینگ برای کلاس‌های موزیک و آرت و اینا داره از بین میره و می‌خواستیم این کمک رو بکنیم و با این فاندینگ و پولی که ریز میشه از اینجا این آرت رو دوباره برگردونیم به مدرسه، چون بچه‌ها باید با آرت و با موزیک و با هنر و نقاشی بزرگ بشن. از لحاظ روحی و از لحاظ فکری براشون خوبه. دقیقاً کاری که شما داری می‌کنی هدف ما بود با برنامه از شرق غربی که توی برنامه تلویزیون اندیشه داریم. امیدوارم که یه روز مهمون ما باشین و بیشتر فرصت داشته باشیم با یه ذره محیط ساکت‌تر گفتگو فیلممون رو ادامه بدیم. دعوتتون می‌کنم، امیدوارم که تشریف بیارید. پنینسولا هتل بیورلی هیلز هستیم و امشب یک ایونتی هستش که Adopt the Arts Organization یه بنیادی هستن که کمک میکنن به مدرسه های ابتدایی لاس آنجلس یونیفاید سکول دیستریکت. امشب این ایونت رو گذاشتن که کمک بکنن پول جمع بکنن برای کلاس های هنری در مدرسه های ابتدایی لاس آنجلس کمیونیتی که در کل لاس آنجلس یونیفاید سکول دیستریکت 535 تا مدرسه ابتدایی هست و در این مدرسه ها الان 50% کودک ها که اونجا مدرسه میرن هیچ کدومشون کلاس های هنری ندارن و چند تا هنرپیشه میوزیسین جمع شدن با این بنیاد که سال 2010 شروع شده. تصمیم گرفتن که امشب اینجا میخوان کمک بکنن، پول جمع بکنن که بتونن به این کودکان کمک بکنن که کلاس های بیشتر هنری داشته باشن و بعضی از هنرپیشه ها و میوزیسین ها که دارن کمک میکنن از جمله مت سورم از گروه Guns N' Roses، Velvet Revolver، هنرپیشه خانم جین لینچ که در برنامه سریالی گلی بازی میکنه که یکی از پربیننده ترین معروف ترین برنامه‌های تلویزیون آمریکایی هستش، اونم یکی از میزبان‌های این بنیاد هستش، امشب اینجا خواهد بود. خلاصه همه دوستان جمع شدن دور همدیگه، آقای مازیار جبرانی، انتونی عزیزی، نوید نگهبان و همه دارن کمک میکنن که پول جمع بکنیم که کارهای هنری بتونن ادامه پیدا بکنن توی مدرسه‌های ابتدایی لاس آنجلس. بریم یه نگاهی بکنیم در فرش قرمز پنینسولا هتل. خیلی خوشحالم که اینجا هستم با نوید جان، دوست عزیز اندیشه. خوبی نوید جان؟ متشکرم، مرسی عزیزم. چطوری تو؟ خوبی؟ خیلی خوبم، مرسی. خوشحالم که برگشتی به موقع واسه این ایونت. میدونم که دیروز برگشتی، درسته؟ من دیشب رسیدم. آره. واسه دوستان یه ذره توضیح بدید که کجا بودین، چیکار می‌کردین؟ سر صحنه هوملند بودم و آخرین اپیزودش داشتیم فیلم برداری می‌کردیم و چهارشنبه من تموم کردم، بعد ظهرش پرواز کردم که برسم اینجا و اینجا باشم. واو، بسیار عالی. بعد یه ذره توضیح بدیم واسه دوستان، مثلا میدونم خب خیلی خوشحال هستن موفقیت شما رو میبینن در هالیوود اینا، یه ذره مثلا توضیح بدین که چطور شد مثلا هوملند رو گرفتین، از چه لحاظی آشنا والا هوملند رو موقعی که من فیلمنامه‌شو که خوندم، بعد با تولید کننده صحبت کردم با هاوارد گوردون و گفتم که از فیلمنامه خیلی خوشم اومده و actually it was at Shole Wolpe's event. Shole had a book reading. Let me get her here. Shole, I'm sorry. Come here. It was Shole had a book and it was a book reading event and Howard was there and I was there, and after the event I went to Howard and I said, Howard, I read your script. I love it. خیلی خوشم اومده این شخصیتی که بازی میکنه. ما هنوز داریم راجع بهش فکر میکنیم. من چرا دیگه فکر میکنیم من اینجا؟ And that was it. Literally. قسمتی که دوتاتون هم الان با هم دیگه داریم راجع به الان صحبت میکنیم. الان آمدش. You know, I pitched myself during your event, at your reading event to Howard. That's amazing. At the library. Yeah. So neat. ولی خوشم میاد که همه همکاری میکنن با هم دیگه، ایرانی‌ها دور هم جمع میشیم. That connection to the community is so important. Of course. ما یه دست صدا نداره. So, I know, is English better for both? Okay, yeah, okay.
So as far as من the فارسی event, صحبت میکنم ولی لهجه دارم نمیتونم من حالا نمیدونم چیکار No, it's true. Damn it. That's okay. I was born here. I have excuse. نه فارسی میگیم فارسی صحبت میکنیم خب فارسی بگیم. خب حالا امشب اومدین اینجا حمایت بکنین. یه ذره توضیح بدین چطور شد که مثلا آرت زندگی شما رو در زندگی شما اول وارد شد؟ مثلا اولین بار چه جوری می‌رسی می‌خواستی هنرپیشه بشین یا نویسنده یا والا چجوری که دفعه اولی که من کار کردم رو صحنه 8 سالم بود من توی دبستان بودش یکی از پلی‌های دبستان بودش و موقعی که نمایشنامه رو اجرا کردم همه میخندن من نقش یه آخونده رو بازی میکردم که یه زن و شوهر رو داره عقد میکنه خطا منو زیادم میخوام بگم بیا خطا من بهتون بگم زوجتك في النفس والمدة المعلوم والصداقة المعلوم قبلتو زوجتك قبلتو یعنی آره عروس خانم دوباره میخوانم درست گوش بده چجوری یادت مونده؟ when it's something that has such a huge impact in your life and you start changing the path and direction that you're going, I don't think that you would ever forget it. من فکر نمی‌کنم فراموش کنم. راست میگی ولی خیلی خوب یادت میاد. من نه این که من که چیزی گفتم نه انکهت و بزوجت و دو دست رخت و تو مطبخت و 3-4 تا کله قند کمی نقل و نبات و شیرینی حالا راضی شدی عروس خانم دوباره میخوانم درست گوش بده خلاصه That was your first time. که اولیه سیغه بودش که گفتیم بخونیم که هر جا ما میریم مسلمان And Shola June, how about you? What was your first kind of experience that got you into the arts? Well, I'm a writer. Right. Can I leave you guys chat? Yes, you do. Can I say goodbye? Bye. Bye guys. Okay, See you you have the whole screen for yourself. Go have fun. Well, I'm a writer. I'm a poet, so you know. What that's, was the first kind of poem you wrote, or the first inkling you had that creativity was going to be a big part of your life? Creativity was always a big part of my life. When I was in Iran, I was writing, and I was writing stories, but nobody was paying any mind to my writing. But you know, I don't know. You probably, as an artist, all of us are artists, and then some of us pursue it to some extent. But this event is amazing because I have been working very hard to bring the Iranian and the American community through literature. And I think the only thing that survives in the world is literature and the arts. And the way we can bridge the gap between cultures is through literature and the arts. And this is a wonderful event because it's doing it with the Iranian and the American community. You know, I've been, this week I've been the guest blogger at the Best American Poetry blog, which is a totally American venue, and I've been writing about the Iranian literature. So, you know, we as Iranians, Iranian Americans should be doing that. Absolutely, bridging that gap and helping people understand our culture more and seeing the beautiful side. Absolutely, absolutely. اینجا هستم با خانم شیلای وثوق. شیلا جون سلام عرض میکنم، چطوری عزیزم؟ خوش آمدی. خیلی ممنون. It's so good to see you again. منم خوشحال میشم هر وقت میبینمت. خوش میگذره بهت امشب؟ خیلی عالی، مرسی. Thanks بیتا جون. آره خیلی خوشحالم که اینجا هستم. دریاباری پروگرام ازتون گرفت که به عنوان بله، آخه پروگرام خودشون بود که ازشون کش رفتم که به عنوان باد بزن استفاده کنم. خیلی گرمه هوا اینجا. شیلا جون چی شد که به برنامه امشب دعوت شدی و ازش میخوای حمایت بکنی؟ اومدم راستش خانم دریاباری حمایت بکنم به خاطر اینکه واقعا I really باور دارم که یکی از مهمترین چیزا توی سواد هنره. یعنی سواد کامل نیست بدون سواد هنر. و هنر یه چیزی بود که زندگی خود من عوض کرد از بچگی، از 15 سالگی. هنر تئاتر، ولی توی مدرسه بود و اگه یه فرشته‌ای مثل خانم دریاباری و این Adopt the Arts Foundation وجود نداشت که یه همچین کارایی بکنه، منم الان اینجا نبودم فکر کنم. شما خودتون فکر میکنید که این میدونید که چندین بار در پژوهش‌های متفاوت ثابت شده که دانشجوهایی که سرکار دارن و فعالیت دارن تو کارهای هنری و موسیقی در زندگیشون خیلی موفق ترن، در زندگی خیلی شادترن، روحشون بازتره. فکر کنید دلیل این مسئله چیه؟
به خاطر اینکه نمیدونم well rounded به فارسی چی میشه، آدم خودش رو کشف میکنه توی هنر. و حالا من مثلا درباره هنر تئاتر صحبت میکنم چون اون هنری که من واقعا میشناسمش، ولی هنر تئاتر یه چیزی که به ما نشون میده که چی میتونیم باشیم. آدم وقتی که مجبور میشه که نقشای مختلف، خیلی نقشای شکسپیر رو بازی میکنه، نقشای مختلف که بازی میکنی خودتو پیدا میکنی. So you find yourself in art, in theater. خب اینجا هستیم با خانم آسا جون، سلام عرض می‌کنم مجددا. خسته نباشین. سلام به همگی دوستان. خیلی خوشحالیم که اینجا هستیم با شما. میدونم که میوزیک برای شما یه نقش خیلی بزرگی بازی کرده تو زندگیتون. اولین باری که شما وقتی که جوان‌تر بودین، بچه بودین، شاید با موسیقی اول عشق رو پیدا کردین و علاقه رو پیدا کردین، همینطوری که این بنیاد داره سعی میکنه کمک میکنه به بچهای کلاس‌های ابتدایی. کی بود واسه شما؟ چه تجربه بود؟ اصلا یعنی اولین مموریایی که داشتم در هنر و موزیک بود. خیلی مهمه برای بچه‌ها. مثلا من حتی خودم داستان زندگیمو با هنر و موزیک میگم. برای بچه‌ها خیلی مهمه، مثلا ایمیگرنت ها، رفیوجی ها، بچه‌هایی که از third world هستن، مثلا تو مدرسه‌های تو آمریکا. خیلی خیلی مهمه و باجت لازم داریم که گاورمنت بذاره باجت برای مدرسه ها، برای هنر. خیلی خیلی مهمه. برای همین من اینجا امروز. آسا جون، فکر می‌کنی با وجود اینکه انتخابات آمریکا الان ریاست جمهوریش انتخاب شد و آقای باراک اوباما دوباره مجددا انتخاب شد به ریاست جمهوری، فکر می‌کنی که در تعیین کردن بودجه و بودجه بندی در مدارس عمومی تأثیری خواهد داشت و آیا این تأثیر مثبت خواهد بود یا نه؟ پرزیدنت اوباما خیلی خودش و زنشون میشل اوباما خیلی در هنر و مدرسه ها خیلی، یعنی معلم خیلی کیر میکنن obviously. من فکر کنم there's going to be some big changes انشالله. بله، در بودجه مدرسه ها. بسیار عالی. و آسا جان، شما خودتون الان دارین رو چه پروژه کار میکنین؟ در موسیقیتون یا هر چی؟ پروژه خیلی زیاد. یه آهنگ با اندی جون که اینجا وایسادن. من دو تا پروژه خیلی بزرگ دارم روش کار میکنم، هنوز نمیخوام بگم، ولی البته شومونم شاز آف سانست دسامبر دوم پریمیر میشه که خیلی خیلی سخت کار کردیم این 6 ماه. بعد اولین کنسرتمو دادم. بله، بعد اندی جونم با بندگی آهنگ ساختیم که توی شو نشون میدیم. خیلی سورپرایزای بزرگ هست. You're gonna love it. کنسرت بعدیتون که خیلی دوست داریم که از طریق تلویزیون بیایم و کاورش بکنیم. حتما. خیلی پروموتورهای مختلف از شهرهای مختلف کنتاکت کردم. بعد ببینم. من فعلا برای اینکه هر روز فیلم برداری داریم، کاری نمیتونم بکنم. حالا یواش یواش با ببینم پلن این 6 ماه چیه بهتون میگم. باور میکنی فرح جون دوباره این موقعیت و این فرصت رو داشتیم که با آقای اندی و خانم شینی جون دوباره مسابقه کنیم؟ درود و سلام بر شما هر دوتون. سلام. خوبی؟ بله عالی، خوشحالیم دوباره با شما هستیم و هر موقعی که یه کار یه ایونت مثبت هست که داره کمک میکنه به موسیقی، به جامعه، شما همیشه هستین و خیلی خوشحالم که همیشه حمایت میکنین. این موسیقی بوده که به ما این موقعیت رو داده که این زندگی که ما ازش واقعا راضی هستیم به دست بیاریم. پس هر موقعیتی که داشته باشیم که به جامعه این فیور رو پس بدیم، ما حتما اونجا خواهیم بود. I mean, you know, I don't know what else I could say that probably hasn't already been said by others tonight, but we're just proud to support. We're always proud to support when it comes to helping kids, which is what this is first and foremost about, is helping kids. But the idea that they have taken it to the next level to include all of the international communities, and especially the Iranian community, it's about helping the new generation and inspiring them to come together and learn from each other. And how do we do that? Usually through something fun, you know, which for us is music. And I had these programs when I was a kid, and it's sad to see that kids don't have this. And imagine if all of these kids that are growing up now, they don't see color, they don't see race, and if they can stand together and sing a song together, everything else grows from there. It's beautiful, right? So حتما میدونین که ما تو کنسرت قبلی گریک تئاتر من و شینی یکی از ساخته‌های شینی رو اجرا کردیم با خواننده‌هایی که از کشورهای مختلف اومده بودن، از اسرائیل، از کره جنوبی، از افغانستان، و ما هدفمون صلح
و آگاهی از طریق موسیقی، چون ما موزیسین هستیم، تنها اسلحه‌ای که داریم موسیقی و ساز و می‌خوایم از اون در راه حمایت از صلح در کشورهای مختلف دنیا استفاده کنیم. و امروز البته شما می‌دونید مهمترین دلیلی که ما اینجا جمع شدیم به خاطر اینکه فاندریزینگ برای موسیقی در مدارس و های اسکولا برای من خیلی مهمه، برای اینکه ما تجربهمون در زندگی این بوده که هر آدم مهمی در زندگی میبینیم، یعنی رهبرای کامیونیتی های مختلف، هر کشوری رفتیم، آدمای خوبی رو که ما باشون آشنا شدیم، آدمایی بودن که از بچگی تو خانوادهشون موسیقی بوده، ورزش بوده، به غیر از اینکه بزرگ شدن رفتن مدرسه درس خوندن موفق شدن، ولی کاراکتر اصلیشون به خاطر اون حس دونستن موسیقی در کنار موسیقی بزرگ شدن و حس ورزشکاریشون اونو تبدیلشون کرده به آدمای بهتر. حالا من شنید راجع به کلینتون که ساکسفون میزنه یا اوباما که قشنگ میرقصه. In his press conferences, right? He's singing, right? Because it makes people connect. It makes people go, he's like me, you know, right? That's what. And it makes them better people to serve humanity. And this is why we must support to have music in schools. And it's sad to think 50% of the students now in LAUSD elementary schools don't have that. It's because people, as a whole, I'm saying, we have forgotten the importance of it. In the old days, at the time of the Roman Empire, they had all the power in the world, and when they wanted to teach their royalty, they had 5 classes: philosophy, math, sport, science, and music. And one might go back and say they could have had anything they wanted. Why would they have music in their culture, in their schools? Because that creates a character for us that's beyond any success. It just makes us better people. So let's all help together and provide music in schools. دقیقاً حرفی که زدی از جون کلام خود من همیشه این فلسفه رو دارم که ساینس، علوم، موسیقی و ورزش زبان بین‌المللی هستند، چون این چیزیه که همه رو با هم میپیونده، گرایش ایجاد میکنه، زبانی که همه صحبت میکنن. انی جان یه سوال دیگه ازتون دارم. ما هر وقت که با شما و شنی جان صحبت میکنیم از ایران انقدر واکنش مثبت میگیریم، انقدر بینندگانمون برای ما ایمیل میدن، واکنش‌های بسیار مثبتی نشون میدن و واقعا دیوانه هر دوتونن. They love you so much. میخوام فقط بگم که قربونتون برم و واقعا هم همینقدر دوست داشتنی هست. اینو میتونم به بینندگان عزیز بگم که با وجودی که شما این فرصت رو ندارین نزدیک باشون باشین، ولی همونی که واقعا میبینی هر دوشون بسیار خاکی و دوست داشتنی هستن. چه پیامی میخوای به بینندگانی که الان میدونم دارن خودشونو میکشن که صدای شما رو میشنون، چه پیامی میخوای بهشون بدی؟ اگر دوستان در داخل ایران هستن که ما روز شماری میکنیم که یه روزی بتونیم بریم ایران. از روزی که من و شینی با هم آشنا شدیم روز نیست که راجع به این صحبت نکنیم که حتما یه روز میریم ایران، شهرهای مختلف تور میریم، برای هموطنامون از نزدیک میخونیم. اینه که ما رو فراموش نکنین، ما حتما یه روزی میاییم. And I think it's even harder now because of Facebook and all of the social media, because before we were separated, you couldn't feel it. Now you feel it, and it's even worse because you can't. You feel it and then you can't go and see it for yourself and feel it. That's the hard part. But we're hopeful, absolutely. سلام، اینجا هستیم با آقای ماز جبرانی و امید ابتهی، دو تا از دوستای ما و دو تا از دوستای برنامه. درود بر شما. Hi, how are you? خوبین؟ Hi, how's it going? سلام. بله فارسیم زیاد خوب نیست، ببخشید. مال منم خوب نیست. مثل همه خوبه. بچه‌ها از برنامه امشب بگین آمدین که از کارهای هنری، فعالیت‌های هنری و کمک کردن به کودکان در مدارس حمایت بکنین، درسته؟ هر چی شما گفتین. اصلا نفهمیدم چی گفتی، ولی هر چی گفتی خیلی قشنگ بود. واقعا هر چی شما گفتین ما در خدمت شما هستیم. نه ما رو دعوت کردن امشب چون که
میدونین تو کالیفرنیا الان وضع مدارس اصلا خوب نیست از لحاظ مالی و پروگرام ها برای بچه ها و خوشبختانه بیتا خانم این برنامه رو گذاشتن که دور هم جمع شیم و یه خورده تشویق کنیم، یه خورده سپورت بدیم towards این پروگرام های دراما و دیگه آرتس تو مدرسه موسیقی و شعر گفتن نیست. There's no poetry ها. توی این مسابقه میتونی شعر حافظ برای ما لطفاً بگی؟ اصلا اتل متل تو تیده بلدی؟ بله اونو بلد. بفرما. No, I just want to say like what was important to me because I hadn't heard about this prior to the invitation, and once I read about it, and I've always felt that arts, you know, at least for me personally, coming from where I came from, and emotionally I was kind of frustrated growing up, and I had a lot of anger, and the arts was a place where I could, you know, harness that energy into, and it turned, you know, you can take bad energy and turn it into something beautiful with art, and that's why I think if you take that away, the mental health of our society is going to suffer big time. That's a huge point because having that positive outlet can change a life completely in so many ways. Absolutely. For yourself, did you have any community programs or anything that you were exposed to that first made you think, oh, I want to get into acting, or how did it happen? We just had a drama department in our high school, and I played sports growing up, so that was one place where I was able to take out my, you know, frustration and angers with the world, and then I broke my leg and I couldn't play sports anymore, and so I took an acting class, and it was the most cathartic, therapeutic experience of my life, and so that's why I'm still doing it today. ما شما چی شد که انقدر آدم خنده‌دار، ثروتمند، خوش‌تیپ، بلندقد، ورزشکار، باور نکردنیه. من I have so much going for me. نه ببین the truth is که من I was acting and then I broke my face, so I played soccer for a while, and no man I'm like Omi Jun, you know acting is a beautiful thing. خانم و آقایون دوستان عزیز بذارین بچه‌هاتون تو مدرسه تئاتر بازی کنن، بذارین برن دنبال کارهایی که علاقه‌مند هستن. همه دکتر و وکیل نمیشن، همه مهندس نمیشن. اصلا مهندس این روزا اصلا پول در نمیاره واقعا. فقط این در میاره. من میتونم بگم که این حرف شما صحت نداره. این ببین مهندس ولی بعد حیوانی بعد هر دو تاتون اشتباه میگین، همشون خوبه. ببین این مهندس شبا باید بیاد کارهای تلویزیونی بکنه. میبینید چقدر بچه داره. باید نی دوست دارم که میام. نه ولی in all reality ببین Omid said it right. ببین it's a beautiful way to express yourself, and arts are very important, and so please let your kids do it, encourage your kids to do it, do plays, support the arts, and دیگه جز اون چی بگم، دوستتون دارم، دمتون گرم، مرسی خودتون. از پروژه خودتون بگین. Maz, what are you working on? Omid Jan, what are you working on? I'm working on a tan right now. It's going pretty well. I have a hair transplant coming up on Monday and a nose job on Wednesday. Other than that, I will be with you next week where I will look a lot different. درباره جیمی وست‌وود بهمون بگو. جیمی وست‌وود یه فیلم سینمایی هستش که من با همکارم نوشتیم. It's called Jimmy Westwood. We're doing a crowdfunding right now. دوستان عزیز برین jimmywestwood.com VESTVOOD.com $5 بدین، $10 بدین، $100 بدین، هر چی میتونین کمک کنین که ما این فیلمو بسازیم و رولای مثبت ایرانیا توی آمریکا نشون بدیم. امید جون. Yes. Well, besides in being in Argo with you, I'm on the show Last Resort on ABC, and then I just got a pilot for A&E called Those Who Kill as a series regular, so I'll be going. Oh, thank you, yeah. در چه کانالی؟ A&E. Congratulations. و کی اینو تو تلویزیون میبینیم؟ When's it going to be on air? It's just a pilot right now, so it has to get picked up first. So, yeah. Well, congratulations. تبریک میگم امید جان. به هر دوتون تبریک میگیم. هر دوتون رو خیلی دوست داریم. از ما خوش‌تیپ‌ترین، از ما ثروتمندترین. من فکر میکنم که راه حل برای کسر بودجه مدارس کالیفرنیا خیلی ساده است. شما $5 میلیون چک بنویس. شما هم $7 میلیون چک بنویس. کردیت کارت میگیرید؟ کردیت کارت؟ نه شما نقد مگه تو جیبتون نداری؟ این همه درس بدی، کلاسای استندآپ کمدی رو یاد بدی، خیلی خوبه. این درست نیست وقتی که اینقدر موفقن. جای دلار بکننش ریال. من 5 میلیون ریال دارم 100%.
She came up and kissed me one day. It was an impulse. I just grabbed him and I kissed him on the lips and I ran away. Because I was like 20 years old. It's not like something you talk about marriage all the time. But I asked for her number. She wouldn't give me her number. No, I think he liked me first for sure because She's hot. We met in a grocery store. We were in a class together. Came up to me one day and says, I got this perfect girl for you. he was a good dancer, but not too good. Like he was my soulmate. She's my queen. Of course, I'm the king. I said, I have to ask you something. And she said, what? And I kneeled down. And she was laughing and trembling. She gets so embarrassed. What did I say? I said, will you marry me or will you be my wife? Will you be my wife? He proposed to me on my birthday. And she said, yes. Are you sure? Sorry. تو از این دشت خشک تشنه روزی کوچ خواهی کرد و اشک من تو را به